سلام دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان این هفته براتون این لباس رو آماده کردم که از بافت ساده و بافت رکن هستش. این لباس جیب به این شکل داره و کلاهی که برای این لباس بافتم بدون درز هستش. یکی از دوستان ازم خواسته بودش که کلاه بدون درز رو آموزش بدم که من این رو بافتم و امیدوارم که دوستان دیگه هم خوششون بیاد. ببینید دوستان، این لباس کلاهش به این شکل هستش، پشت کلاه به این شکل هست و درز نداره و با کم و زیاد کردن بافت رو انجام دادم. برای این لباس از یه بندینک هم استفاده کردم که در آخر بافت بندینک رو هم توضیح دادم و 3 تا دکمه برای این بافت در نظر گرفتم و همچنین لبه آستین و انتهای کار هم کشباف هستش که این لباس برای کودکی که 2 تا 2.5 ساله هست مناسب هست و در پایان ویدیو توضیح دادم که برای اینکه بتونید بزرگتر و یا کوچکتر ببافید باید چه کار بکنید و چند تا دونه سر بندازید. امیدوارم که از این بافت خوشتون بیاد و عضو کانال من بشید. دوستان با هم اگر آماده هستید با هم بافت این لباس رو شروع میکنیم. برای بافت این ژاکت که از کلاه شروع میشه من از این کانوا استفاده کردم که مارک ناکو هستش، الیت بیبی و 100 گرم هست، 250 متر هستش و شماره رنگش هم اینجا نوشته 1636. خب برای اینکه این ژاکت رو شروع بکنم من 100 تا دونه سر انداختم. البته با یه رنگ دیگه سر انداختم که در انتها این نخ شکافته میشه و در میاد و مهم نیست که چه رنگی باشه، فقط باید از همین ضخامتش مثل همین نخ باشه. خب این 100 تا دونه که سر انداختم الان با نخ اصلی شروع میکنم به ساده بافی، یعنی یک رج از رو و یک رج از زیر میبافم. یه چند سانتی باید ببافیم به شکل ساده. برای لبه کلاه هستش که تا میشه و بندینک رو داخلش میذاریم. خب من این 100 تا رو یک رج از رو به این شکل خب من این رج رو از رو میبافم. خب رج رو من بافتم. رج بعدی رج زیر هستش. رج زیر رو هم به همین شکل میبافیم، یعنی از زیر. ببینید دوستان به این شکل از زیر میبافم. این میشه ساده بافی. یک رج از رو بافتم، یک رج از زیر. حالا یه چند رجی باید ببافیم، یه چند سانتی من میبافم به همین شکل ساده بافی. این رج از زیر، رج بعد از رو به همین ترتیب یه چند رجی من میبافم و بعد توضیح میدم که چطور باید این رو دونه بگیریم و بعد این نخ بنفش رنگ رو بشکافیم. خب دوستان الان من 10 رج بافتم و باید الان از این قسمت ها که به این شکل هستش دونه بگیریم، از این نخهای خردلی. از همون ابتدا شروع میکنم. این رو به این صورت بکنید، ببینید به این شکل در بیارید و بعد با 1 میل دیگه از همون ابتدا دونه ها رو شروع کنید به گرفتن. این دونه هایی که به رنگ خردلی هستش و نخ اصلیتون هست، اینطوری راحت تر میتونید دونه بگیرید. البته اگر با نخ اصلی هم سر بندازید میشه دونه گرفت. من این روش رو برای کسانی که مبتدی هستن و تازه بافتن رو یاد گرفتن و تشخیص دونه ها یکم براشون مشکل هستش این روش رو آموزش میدم که دونه ها رو اشتباه نگیرن. ببینید به همین شکل تا انتها من این 100 تا دونه رو میگیرم. خب
الان من این دونه ها رو گرفتم و شمردم 100 تا دونه بود. اگر شما شمردید، اگر دیدید یک دونه یا 2 تا دونه کم آوردید، بدونید که از این قسمت اول دونه نگرفتید. باید از قسمت اول دونه ها رو بگیرید حتما. بعد از اینکه دونه گرفتید با 1 میل دیگه، این رو به این صورت باید تا بکنید. ببینید به این صورت تا میکنیم، میلا رو به هم نزدیک میکنیم، این نخه که داریم و بعد با میلمون شروع میکنیم به این صورت بافتن. یک دونه از این قسمت با یک دونه از این قسمت زیر رو با هم میگیریم و از زیر میبافیم. ببینید من یک بار دیگه نشون میدم. یک دونه از این میل بالایی و یک دونه از میل زیری رو با هم میگیریم و ازش دونه در میاریم و اون 2 تا دونه رو رها میکنیم. الان یک دونه داریم اینجا. به همین ترتیب دوباره یک دونه از میل بالایی و یک دونه از میل زیری به این صورت دونه در میاریم و 2 تا دونه رو رها میکنیم. 2 تا دونه شد و در نهایت دوباره باید 100 تا دونه داشته باشیم. به همین شکل یک دونه از میل بالایی روی یک دونه از میل زیری، دونه رو از زیر در میاریم به این شکل. یه چند تا دیگه من براتون میبافم. به این شکل این دولا میشه. اگر خواستید که این قسمت یکم بیشتر باشه، شما ساده بافیتون رو مثلا بیشتر ببافید. من اینجا 10 رژ بافتم، 12 رژ میتونید ببافید. این دیگه به سلیقه خودتون هست که اندازش چقدر باشه. خب دوستان، من این رو به همین روش تا انتها انجام میدم. خب الان من این رو بافتم، 100 تا دونه روی میل هستش و الان باید این نخ رو بشکافیم. برای شکافتن اولین گره رو میایم این به این صورت، گره رو نباید صفر بزنیم، به همین صورت با یه سوزن این رو باز میکنیم و به این صورت شروع میکنیم به شکافتن. شکافتنش سخت نیست. بعد همینطوری با یه سوزن اینا رو به این صورت بشکافیم. ببینید بعد نختون که بلند شد میتونید اینا رو بچینید که کارتون سریعتر انجام بشه. ببینید الان من اینا رو میچینم و بعد دوباره ادامهش رو به این صورت میشکافم. این رو من تا انتها به همین صورت میشکافم. خب دوستان، من اون نخ رو شکافتم. الان بافت ما به این صورت در اومده. نخ اصلی نخ اینجا هستش و این سمت پشت کار هست و این سمت روی کلاه هست که به صورت گندمی بالا رفته همش. خب الان من یک رج از رو می بافم. نخ رو این ور بندازم. خب این یک رج رو من از رو می بافم و رج زیر میگم که باید چه کار بکنیم. از این سمت ببافم. خب همه این رج رو من از رو می بافم و رج زیر رو توضیح میدم.
خب رج رو رو من بافتم. الان رسیدیم به رج زیر. خب رج زیر رو من به این صورت تقسیم بندی کردم. ببینید 100 تا دونه که داریم 39 تا رو این سمت قرار دادم، یه دونه از این گیره ها زدم، 39 تا هم این سمت قرار دادم و یک گیره زدم اینجا. قسمت وسط 22 تا دونه مونده که از این 22 تا دونه میخوام یک دونه از این سمتش، یعنی این قسمت، و یک دونه هم از این انتهای 22 تا دونه میخوام به صورت پنس اینطوری بالا بره و جلوی کلاه هستش این قسمت که رج رو که از رو بافته میشه، این دونه هایی که گفتم، این دونه و این دونه، و رج زیر به صورت بافت سلانیک بافته میشه، یعنی از زیر بافته میشه ولی از سوراخ زیر دونه که الان من بهتون نشون میدم. و بافت کلاهمون هم ساده بافی هستش. خب الان من اینجا رج زیر هست. خب دونه اول رو من در میارم و این 39 تا رو از زیر میبافم. این رو از زیر میبافم تا برسم به دونه‌ای که بهتون گفتم باید به صورت پنس اون رو ببافیم. البته شما میتونید مثلا اگه دوست نداشته باشید کلا بافت کلاهتون رو همینطوری ساده ادامه بدید، ولی خب اینی که ببافیم قشنگتر میشه کلاه. خب این 39 تا دونه رو میبافم. خب الان رسیدم به این گیره، این رو علامت گذار رو میزنم اینجا و رسیدم به این 22 تا دونه‌ای که وسط هستش. ببینید اون رج که از رو بافتیم، این رج هم که از زیره. خب بعد این دونه رو ببینید به شکل نرمال باید اینطوری ببافیم دیگه، خب ولی اینطوری نمی بافیم. اینجا باید بیایم از این سوراخ زیرش ببافیم. نگاه کنید، از اینجا این رو از زیر میبافم، این دونه رو رها میکنم و بعد بقیه دونه ها رو هم از زیر بافته میشه. کلا این لباس از ساده بافی هستش تشکیل شده. خب این رو من میبافم تا دونه آخری که برای 22مین دونه. الان من رسیدم به این دونه آخر. این دونه آخر رو هم به شکل سلانیک میبافیم، از سوراخ زیرش میزنیم به این صورت و این دونه رو رها میکنیم. گیره رو میزنم این سمت و این رو از زیر، بقیه دونه ها رو از زیر میبافم. کار خاص دیگه نباید انجام بدیم. این رو من از زیر میبافم. رج بعد همه دونه ها از رو هستش و رج زیر که رسیدیم دوباره براتون بافت سلانیک رو میبافم. ببینید دوستان، وقتی که به دونه آخر که رسیدیم این دونه رو ببینید از زیر ببافید. خب از زیر ببافید و بعد که برگردیم نخ باید به این صورت باشه که این دونه ها به این صورت برجسته بیفته که برای دوخت و اینا دونه گرفتن، برای دوخت که نداره، برای دونه گرفتن ازش استفاده بکنیم. الان دوباره من رسیدم به رج زیر. رج زیر رو میبافم و بعد به دونه‌ای که بافت سلانیک داره اون رو براتون انجام میدم و دیگه کار خاص دیگه نداره، فقط باید یه چند سانتی ببافیم. بعد از اون دیگه کم کردن داره. این کلاه بدون درز هستش. من این رو ببافم.
پس رج رو اون دونه ها به همون صورت بافته میشن، از رو بافته میشه، فقط رج زیر هستش که باید به صورت سلانیک ببافید که اینجا یه برجستگی بهمون میده و باعث میشه که کار ما زیباتر بشه. اینو من میبافم. رسیدم به این گیره، اینو میذارم این و رسیدم به این دونه‌ای که باید سلانیک بزنیم. ببینید این رو از این سوراخ زیر میزنم و این دونه رو رها میکنم و بعد بقیه دونه رو هم از زیر میبافم و اون آخرین دونش رو هم به همین شکل باید سلانیک ببافیم. این رو میبافم من و الان رسیدم به این دونه آخر که این رو هم به شکل بافت سلانیک میبافم. بعد دیگه کار خاص دیگه نباید دوستان انجام بدید تو اینکه یه چند سانتی ببافیم. من میبافم بعد سانت میزنم که چقدر بافتم. بعد سلانیک های اینا رو فراموش نکنید، بافت رو به شکل ساده ببافید، بعد یه چند سانتی باید اینطوری ببافید. الان من انقدر ساده بافتم که سانت میزنم که ببینم چقدر شده. از این قسمت ببینید تقریبا 16.5 سانتی متر هستش و این قسمت هایی هم که به شکل بافت سلانیک بافتیم که من گفتم پنسه که اشتباه گفتم، به این شکل در میاد. ببینید گندمی های این سمت و این سمت به این شکل در اومده و قسمت پشت کار هم به این شکل هستش. و الان باید از این قسمت این سمت چپ و سمت راست این 22 تا دونه ما دونه کم بکنیم و قسمت پشت کلاه که بدون درز هستش ببافیم. این 22 تا دونه وسط باید همینطور ثابت باشه و هیچ تغییری نمیکنه و یک دونه از این سمت و یک دونه از این سمت باید کور بشه. خب به این شکل شروع میکنیم به بافتن. ببینید این 39 تا دونه اول رو میبافیم و بعد 21 دونه هم از اینجا میبافیم و کور کردن داریم که من میبافم الان اینا رو. خب این 39 تا دونه رو از زیر میبافم و دیگه بافت سلانیک هم نداریم. بافت سلانیکمون رو هم دیگه به شکل بافت ساده و این قسمت از زیر بافته میشه. خب اینو من به شکل بافت زیر میبافم، سلانیکم رو هم از زیر میبافم تا برسم به این قسمت. من این 39 تا دونه رو بافتم. بافت سلانیکم دیگه بافت ساده هستش، این رو بافتم. الان 21 دونه از این 22 تا دونه‌ای که وسط هست و من بافتم و یک دونه از این قسمت که یعنی 22مین دونه رو اول من این رو در بیارم. 22مین دونه با یک دونه از این 39 دونه رو با هم دیگه میگیرم و از زیر کور میکنم. وقتی که این دوتا رو با هم کور کردم این دونه میمونه این وسط و دوباره ما 22 تا دونه داریم، یعنی این قسمت 22 تا دونه هیچ تغییری نمیکنه، فقط از این سمت و این سمت یک دونه کم میشه. الان یه دونه از این قسمت کم شد و اینجا 38 تا داریم. بعد برمیگردیم. الان بافتمون رو هستش، باید این نخ سمت خودمون باشه و شروع میکنیم بافتمون رو از رو میبافیم. 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 دونه بافتیم و دوباره من این گیره رو در میارم دیگه. به این گیره ها هم نیازی نداریم. خب 22مین دونه با یک دونه از این سمت، یعنی دقیقاً کاری که این سمت انجام دادیم الان این سمت انجام میدیم. اونجا از زیر بود، اینجا از رو هست. نخ رو میاریم سمت رو. 22مین دونه با این دونه‌ای که این سمت هست با هم از رو یکی میشه و بعد برمیگردیم. نخم رو آزاد کنم. خب دوباره ببینید این وسط 22 تا دونه داریم. این 22 تا دونه تغییر نمیکنه. دونه اول رو در میارم و از زیر میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 و دوباره 22مین دونه رو با یک دونه از این سمت میگیرم و با هم از زیر. میتونید حتی جهت اینا رو تغییر بدیم، فکر کنم بهتره. نه، به همون شکل ساده اینا رو از زیر کور میکنیم. دوباره یک دونه از این سمت کور شد و این سمت همون 22 تا دونه هستش و بعد دوباره برمیگردیم. قسمت رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 دونه رو بافتم. دوباره 22مین دونه با یک دونه از دونه های این سمت از رو دوتا یکی میشن به این صورت و بعد دوباره برمیگردیم. من این نخم رو درست کنم. و بعد برمیگردیم. دوباره دونه اول نبافته روی میل میندازم و دوباره میبافم. 2 اینا دیگه تکراره دارم میگم بهتون. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 دوباره 22مین دونه با یکی از دونه های این سمت با هم گرفته میشه و از زیر بافته میشه. ببینید دوستان الان اینجا به این شکل داره در میاد. قسمت پشت کلاه هستش دیگه. باید همینو هی تکرار بکنیم. من یه چند سانتی باید ببافم. الان ببینید دوباره رج رو رو براتون دوباره ببافم. دوباره رج رو هستیم. دونه اول رو در میاریم، نخ به سمت خودمون. دوباره 21 میبافیم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
18 19 20 21 بافتم. دوباره 22می و یک دونه از دونه های این سمت با هم دیگه گرفته میشه و دوباره برمیگردیم. این کار رو باید انجام بدید تا 39 تا اینجا بوده دیگه، تا دونه هامون کم بشه. این قسمت 20 تا دونه بمونه کافیه، این قسمت هم 20 تا دونه. یعنی همین رج رفت و برگشت رو به همین صورتی که توضیح دادم انجام بدید. یک دونه هی از این سمت، یک دونه از این سمت هی کور بکنید تا دونه هامون برسه به 20 تا دونه سمت چپ و 20 تا دونه سمت راست. خب الان کلاهمون رو به این شکل کور کردیم. ببینید به این صورت در اومده. خب الان 20 تا دونه این سمت هستش، 22 تا وسط که تغییری نکرد و 20 تا هم این سمت هستش و من توی این قسمت آخرین بار این دوتا یکی رو هم انجام دادم و الان باید برگردم. خب بعد الان باید برگردم و توی این مرحله که 20 تا سمت چپ و 20 تا سمت راست هست باید این سری به یه روش دیگه کور بکنیم. یعنی باید این قسمت هم یک دونه کم بشه به این شکل. الان من بافت برگشت هستم، میبافم این دونه ها رو 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 تا رو این سری میبافم. 21می 22مین دونه با یک دونه از دونه های این سمت، یعنی 2 تا از وسط. ببینید به این صورت 1 2 3 تا میشه. این رو با هم دیگه کور میکنم و دونه ای که در میاد این وسط میمونه. یعنی در واقع یک دونه هم از دونه های وسطی کور شد، یک دونه از این سمت کور شد، یک دونه از این سمت و دوباره برمیگردیم. تکنیک همون تکنیک قبلی هستش، فقط یک دونه هم از دونه های وسطی این بار کم میشه. الان اینجا 22 تا داشتیم، الان 21 بعد شده باشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 و بعد دوباره این دو تا دونه آخر با یک دونه از دونه این سمتی دوباره 3 تایی با هم دیگه کور میشه. یعنی دقیقاً هر کاری که این سمت انجام میدیم باید این سمت هم انجام بدیم. دونه های وسطمون هم داره کم میشه و بعد برمیگردیم دوباره همین کار رو تکرار میکنیم. دونه های وسط رو تا 2 تا دونه مونده به آخر میبافم به این شکل. خب 2 تا دونه آخر رو نگه میدارم. این 2 تا با یک دونه از دونه های این سمت 3 تا رو با هم یکی میکنم و این دونه وسط میمونه. دوباره برمیگردم، دونه اول رو در میارم نبافته، دونه هام از رو هست میبافم. تا 2 تا دونه مونده به آخر. این 2 تا دونه با یک دونه از دونه های این سمت با هم گرفته میشه و یکی میشه و بعد دوباره برمیگردم. همین کار رو باید تکرار بکنیم
تا به یه اندازه‌ای که برسیم من نگاه کنم که چقدر مناسب هستش بهتون میگم. دوباره 2 تا دونه آخر 1 2 با 1 دونه از دونه های این سمت با هم گرفته میشه و بافته میشه. دوباره باید این کار رو همینطور تکرار بکنیم، رفت و برگشت، و به همین صورت تعداد دونه ها اینطوری باشه و من یکم میبافم این رو به این صورت. بعد بهتون میگم که باید چند تا دونه بمونه. الان خودم هم نمیدونم، باید نگاه بکنم ببینم چقدر مناسب هست و بهتون میگم. خب کور کردن رو به همون روشی که گفتم انجام دادم. ببینید از این قسمت که انجام دادیم تا اینجا همون 22 تا دونه بود، درسته؟ ولی از اینجا به بعدم 1 دونه از این قسمت کم شد و به این شکل در اومد. حالا ما میخوایم بازم کمتر بشه چون پشت کلاه هستش دیگه، باید کمتر بشه. و الان من دونه هایی که روی میل هست رو میشمارم: 2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تا این سمت مونده، 14 تا این سمت مونده و دونه های وسط هم 2 4 6 7 8 9 10 تا هستش. خب الان دوباره باید کور بکنیم به روشی که این قسمت رو کور کردیم، یعنی یکی یکی. خب الان من اینجا شروع میکنم به بافت. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 تا رو میبافم. دونه دهمی رو با 1 دونه از دونه های این سمت میگیرم و به این قسمت، یعنی الان ما 10 تا دونه داریم. 10 تا دونه‌مون دیگه تغییری نمیکنه، این همینطور باید ادامه پیدا بکنه و دونه های این سمت و دونه های این سمت 1 دونه کور بشه، یعنی دقیقا مثل همین قسمت بالا. خب الان من 1 دونه کور کردم، برمیگردم. باید این کار رو ادامه بدیم تا این دونه های این سمت و این سمت کلا تموم بشه. خب الان قسمت رو میبافم. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 تا رو میبافم. دونه دهمی با 1 دونه از دونه های این سمت با هم کور میشه. دوباره باز 10 تا دونه داریم. بعد برمیگردم، دونه اول رو در میارم. 2 تا 3 تا 4 5 6 7 8 9 دونه دهمی با 1 دونه از دونه های این سمت کور میشه. ببینید 10 تا دونه داریم: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 از دونه های این سمت داره کم میشه. این کار رو ادامه میدیم تا دونه های این سمتمون و این سمت تموم بشه و فقط باید 10 تا دونه که همون دونه های وسط هست روی میل باقی بمونه. اینو با هم میگیرم و کور میکنم. خب دوستان این کار رو باید ادامه بدیم تا دونه های سمت چپ و سمت راست این 10 تا دونه تموم بشه و فقط این 10 تا دونه بمونه. خب همه دونه هایی که به همون صورت که گفتم کور شدش، فقط الان 10 تا دونه روی میل باقی مونده و کلاه هم به این شکل در اومده. قسمت پشت کلاه به این شکل هستش و الان باید از این قسمت، این نخ رو من قیچی زدم و باید از این قسمت ما دونه بگیریم. گفتم که بعد به شکلی ببافید که برجستگی داشته باشه. هر کدوم از این برجستگی ها رو 1 دونه ازش میگیریم و بعد این قسمت که میخوایم بندینک رو از داخلش رد بکنیم نباید دونه بگیریم و با استفاده از قلاب از همین بعد از این قسمت 1 دونه باید بگیریم. یکم نخ رو اضافه تر من میذارم به این شکل. 1 دونه
در میاریم و بعد از همین برجستگی ها شروع میکنیم به دونه گرفتن و بعد این دونه ها رو باید داخل میل بذاریم. به همین شکل دونه میگیریم به این شکل. بعد این دونه ها رو وارد میل میکنیم تا انتها. به همین شکل هستش دونه گرفتن و بعد من میشمارم ببینم که چند تا دونه شده. خب این قسمت رو به همین صورت من دونه میگیرم تا برسم به این 10 تا دونه. خب من این قسمت رو دونه گرفتم و بعد رسیدم به این 10 تا دونه. این نخی که این قسمت بود رو با این گره زدم. ببینید نخی که این قسمت بود رو با این گره زدم. اینا رو دونه گرفتم و این 10 تا رو باید ببافم. این 10 تا رو هم از زیر میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. این 10 تا رو بافتم و بعد دوباره این قسمت رو باید شروع کنیم به دونه گرفتن، دقیقا مثل همین قسمت، فقط تعدادش هم باید مثل همین قسمت باشه. من این قسمت رو دونه میگیرم با استفاده از قلاب. ببینید به همین شکل دونه میگیرم و یکی یکی رو میندازم روی میلم به این شکل. این دونه ها رو من میگیرم و بعد برمیگردم میشماریم ببینیم چقدر شده و چند تا دونه کم داریم که باید اضافه کنیم. خب دوستان این قسمت 26 تا دونه داریم، 10 تا دونه هم که وسط بود، 26 تا هم این قسمت هستش که کلا 62 تا دونه داریم. این 62 تا دونه ما برای این قسمت به 80 تا دونه احتیاج داریم که 80 تا دونه باید 7 تا دونه حاشیه سمت چپ و 7 تا دونه حاشیه سمت راست هستش که میشه 14 تا دونه. 14 تا دونه داریم با 62 تا هم اینجا. ما باید 4 تا دونه اضافه بکنیم و که دونه هامون به 80 برسه. ابتدا بعد از اینکه این دونه ها رو گرفتیم یک رج از رو میبافیم. این دونه اول رو هم من میبافم، سفتش میکنم. یک رج به همین شکل از رو باید ببافیم. خب من این دونه ها رو از رو میبافم، یک رج از رو میبافم. خب الان من این یک رج رو بافتم، 26 تا این سمت، 26 تا اون سمت و 10 تا هم این سمت هستش که با هم جمع ببندیم میشه 62 تا. بعد رج های بعد میخوام برای حاشیه 2 تا 7 تا اضافه کنم. یک دونه 7 تا اینجا برای حاشیه، یه دونه هم 7 تا، یه 7 تا هم این سمت اضافه کنم، یعنی 14 تا دونه. 62 تا که داریم 14 تا هم اضافه کنیم میشه 76 تا. کلا برای این قسمت ما 80 تا دونه احتیاج داریم که اینطوری 76 تا داریم. پس 4 تا دونه باید اضافه کنیم. الان 2 تا دونه این قسمت اضافه میکنم من، 2 تا دونه هم این قسمت اضافه میکنم. خب
بافتمون ساده هسته. شروع میکنیم به بافتن و 2 تا دونه این قسمت اضافه میکنم، یکم میبافم. حالا خیلی هم نمیخواد دقیق مثلا بشماریم که کجا اضافه بکنیم. مثلا الان 1 دونه اینجا من اضافه میکنم به این صورت. و بعد یه چند تا دونه دیگه میبافم. یک دونه هم اینجا اضافه میکنم. ببینید توی 1 دونه 1 بار میبافم، اون رو رها نمیکنم و از این سمتش هم 1 دونه دیگه دونه در میارم. 2 تا دونه شد و بعد بقیه بافتم رو ادامه میدم. شما اگه تعداد دونه هایی که گرفتید مثلا اگر حساب کردید باید برای اینکه به 80 برسه، خب البته با اون 2 تا 7 تا 14 تا میتونید دونه های، مثلا اگه دونه هاتون کمتر از این شد که من گرفتم، دونه های بیشتری میتونید اضافه بکنید، اشکالی نداره. مثلا اگر تعداد دونه هایی که گرفتید کمتر هستش، الان بر من 4 تا دونه من احتیاج دارم. یا حتی اگر بخواید مثلا برای سایز بزرگتر ببافید، مثلا برای کودکی که 3 تا 4 ساله هستش، مثلا به 86 تا دونه احتیاج داریم. حساب بکنید ببینید مثلا چند تا دونه کم دارید و اینجا به فواصل دونه اضافه میتونید بکنید. خب الان من رسیدم به این سمت. الان 2 تا هم اینجا میتونم اضافه بکنم، باید اضافه کنم. یه دونه این قسمت اضافه میکنم و بعد یه چند تا دونه دیگه میبافم. یک دونه هم اینجا اضافه میکنم. خب الان 4 تا دونمون اضافه شد و وقتی که برای حاشیه هم 14 تا دونه سر بندازیم، 2 تا 7 تا دونه هامون میشه 80 تا دونه و بعد باید تقسیم بندی ها رو انجام بدیم. خب الان این قدم ببینید ساده بافی کردیم. خب از اینجا میایم دونه هامون رو اضافه میکنیم. 7 تا دونه باید این قسمت اضافه بکنیم که از همین روش میتونیم استفاده بکنیم. دور شستتون 2 بار نخ رو بپیچید و بعد به این صورت این رو ده بیارید. الان 1 دونه اضافه کردم، 2 تا دونه، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا و 7 که این 7 تا رو بافت رکن باید ببافیم. خب 7 تا این سمت اضافه کردم، میبافم تا برسم به اون سمت و اون سمت هم باید 7 تا دونه اضافه بکنیم. خب شروع میکنم. این 7 تا باید از زیر ببافم، بافت رکن هستش. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا، 7. خب این 7 تا رو بافتم، نخم رو میارم سمت خودم و دونه هام از رو هستش میبافم. خب من این قسمت بافت رو میبافم تا برسم به اینجا و اینجا هم باید 7 تا دونه اضافه بکنیم.
خب الان 7 دونه هم باید این سمت اضافه بکنیم. به همون روشی که اون سمت رو اضافه کردیم این سمت رو هم اضافه میکنیم. 1 2 3 4 5 6 و 7. خب این 7 رو هم باید بافت رکیم ببافیم. خب همه دونه ها رو از زیر می بافم، یعنی این 7 رو. 1 برای بافت این قسمت ببین نوک میلا رو به هم نزدیک بکنید که این دونه ها خیلی گشاد نشن. 2 تا 3 4 5 6 و 7. خب از همین قسمت باید تقسیم بندی ها رو انجام بدیم. کلا 80 تا دونه داشتیم. ببینید 80 تا دونه که داریم، یعنی الان برای قسمت جلو 16 تا دونه، برای خط رگلان ها 2 تا دونه، برای قسمت پشت 22 تا و برای قسمت آستین 9 تا رو در نظر میگیریم و به این شکل تقسیم بندی میکنیم. خب الان من این قسمت 7 دونه که اضافه کردم، درسته؟ 7 با این میشه 8 9 10 11 12 13 14 15 16. این 16 تا دونه، بعد یه دونه از این سنجاقا رو زدم، بعد 2 تا برای خط رگلان هست، دوباره یک دونه از اینا زدم، بعد 9 تا شمردم برای آستین، یه دونه جدا کننده، 2 تا دوباره خط رگلان، یه دونه از اینا، قسمت پشت 22 تا دونه و بعد دوباره یه جدا کننده، 2 تا برای خط رگلان این سمت، یه جدا کننده و 9 تا دونه برای قسمت آستین برای این سمت، یه دونه از اینا، 2 تا دوباره خط رگلان، دوباره یکی از اینا و 16 تا هم برای این قسمت. این هم همون 7 دونه هستش. با این 7 میشه 16 تا دونه برای این قسمت و 16 تا هم این قسمت هستش. بعد سمت زیر که هست باید این سمت چپ و راست اینها رو باید دونه اضافه بکنیم که الان توی این قسمت بهتون نشون میدم که چجور باید دونه ها رو اضافه بکنید. خب این 7 رو که بافت رکن بافتم، این قسمت از زیر هستش، از زیر میبافم. به این صورت از زیر میبافم و الان رسیدم به این قسمت. برای اضافه کردن دونه روش های مختلفی هستش. ببینید برای اینکه این سمت رو دونه اضافه کنید، این رو به همین شکل معمولی بپیچید دور انگشت اشارتون و یک دونه به این شکل اضافه میشه و بعد این رو بندازید این سمت، دونه های خط رگلانمون رو هم از زیر میبافیم و بعد دوباره این رو میندازم این سمت. حالا باید این سمت دونه اضافه کنید. ببینید اون قسمت به این شکل دونه اضافه کردید، الان انگشتتون رو از زیر ببرید و به این صورت دونه اضافه بکنید و بعد بقیه دونه ها از زیر هست. برای قسمت آستین الان میبافم
این شکل میبافم و بعد اینجا باید دونه اضافه بکنیم. به همین شکلی که گفتم یک دونه اینجا اضافه میکنید. اگه شما روش های دیگه ای هم مثلا بلدید میتونید از اونها استفاده بکنید. من تو ویدیوهای قبلی به روش های دیگه هم توضیح دادم. و بعد این دوتا رو با هم این دوتا رو از زیر میبافیم. این رو این سمت میندازم و بعد دوباره این قسمت به این شکل دونه اضافه میکنم. بقیه دونه ها الان قسمت پشت هست، از زیر میبافم. بعد دوباره میرسم به این جدا کننده ها. این قسمت دوباره یک دونه اضافه میکنم به همین صورت اضافه میکنم و بعد این رو میندازم اینجا، دوتا رو از زیر میبافم، اینجا میندازم و بعد دوباره این قسمت هم دونه باید اضافه بشه. اضافه کردن دونه هامون تو قسمت زیر انجام میشه و به همین شکلی که گفتم باید دونه اضافه بکنید، ولی قسمت رو اضافه کردن نداره. دوتا دونه خط رگلانم رو میبافم و بعد یک دونه هم اینجا باید اضافه بکنم. و همچنین باید جا دکمه هم جا الان زوده بزنیم. خب این هفتا رو هم از زیر میبافم. 2 3 4 5. فقط ببینید دوستان، برای اینکه یه حاشیه صاف این سمت و این سمت داشته باشیم، این دوتا دونه آخر رو ببینید نخ رو بیارید سمت خودتون، این دوتا دونه رو نبافته وارد میل بکنید و وقتی میخواستید بافتتون رو شروع بکنید اینا ببافید. اینطوری باعث میشه که یه حاشیه صافی داشته باشیم. خب الان این دوتا رو این قسمت میبافم. الان این دوتا رو اینجا شروع میکنم به بافتن به این شکل. فقط اینجا رو باید سفت ببافید، شل وای نسته. و بعد بقیه دونه ها رو هم که بافت رکن هست تو این قسمت 2 4 5 6 7، این 7 بافت رکنه و بقیه دونه ها از رو هستش. این قسمت از رو همه دونه ها رو میبافیم. دونه هایی هم که اضافه کردیم همش از رو بافته میشه. من این رج رو میبافم. خب الان سمت رو بافتم، رسیدم به سمت زیر. دوباره باید اینجا دونه اضافه بکنیم و همچنین این قسمت که 7 دونه هستش من میخوام کلا قسمت جلوی لباس 3 تا دکمه داشته باشه و بعد اونها رو به هم دیگه وصل بکنیم. و بعد چون که این ژاکت برای پسرونه هستش سمت چپ باید جا دکمه باز بکنیم. بعد اینکه الان اینجا من شروع میکنم دوباره به بافتن. بعد از اینکه این قسمت 3 تا بافت رکن بهمون داد، اولین جا دکمه رو باید باز بکنیم دوستان. این دو تا دونه رو من از اون سمت نبافتم به خاطر همون حاشیه‌ای که بهتون گفتم. الان از این سمت
که میخوام بافتم رو شروع بکنم 2 تا دونه رو هم از زیر میبافم و بعد بقیه دونه ها 2 تا 3 تا 4 5 6 7 و بعد بقیه دونه ها رو که از زیر هستش یک بار دیگه اینجا اضافه کردن دونه رو بهتون میگم و بعد باید ببافیم تا برسیم به جا دکمه. خب الان اینجا ببینید 1 2 3 4 5 6 7 تا 8 9 10 11 12 13 14 15 16 تا کلا داشتیم. یک دونه اون قسمت اضافه کردیم شد 17 تا و یک دونه هم الان این قسمت اضافه میکنم من. بعد اینو میندازم اینجا، این دوتا رو میبافم، این رو میندازم این سمت و یک دونه هم این قسمت اضافه میکنم به این صورت. خب دوستان اینا رو به همین شکل اضافه کردن ها رو قسمت زیر انجام بدید. قسمت رو فقط از رو ببافید. این 7 دونه سمت چپ و سمت راست که به صورت بافت رکن هستش رو ببافید و این 2 تا دونه آخر نبافته از رو این 2 تا دونه آخر رو نبافید و وقتی که بافتتون رو شروع کردید این 2 تا رو ببافید که به صورت این حاشیه الان خیلی کوچیکه مشخص نیست، وقتی که یکم ببافیم معلوم میشه و بعد 3 تا بافت ریکن که بهمون داد اولین جا دکمه رو میزنیم. خب ببینید این قسمت هایی که دونه اضافه کردیم به این شکل در اومده و الان اینقدر من بافتم و الان میخوام اولین جا دکمه رو بزنم. خب این 2 تا دونه‌ای بودش که از اون سمت گفتم نبافیم که به صورت حاشیه در بیاد. بعد حاشیه‌مون به این شکل در اومده و الان ابتدای رج این 2 تا دونه از زیر بافته میشه. 1 2 جهت دونه رو تغییر میدم و بعد میبافم. 2 تا 3 تا دونه رو من میبافم و بعد یک ژوته میزنم به این شکل، یک ژوته میزنم و این 2 تا رو با هم دیگه جهتشون رو تغییر میدم و از زیر 2 تا یکی میکنم. اولین جا دکمم رو زدم به این صورت و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. به همون صورت رجهای زیر دونه اضافه میشه و رجهای رو به شکل همون رو بافته میشه. این 2 تا حاشیه هم که به این صورت هستش یه چند سانتی باید ببافیم، یه تعداد دونه باید اضافه بکنیم و بعد من میام بهتون میگم که چند تا دونه اضافه کردم و 3 تا هم جا دکمه میخوام داشته باشم که بهتون میگم که هر چند رج یک بار جا دکمه ها رو اضافه کردم. خب دوستان من الان برای خط رگلانم 20 دفعه دونه اضافه کردم و همین قدرم کافی هستش، چون که نخم یکم هم ضخیم هستش دیگه دونه اضافه نمی کنم. همین خط رگلانم کافی هستش و 3 تا هم جا دکمه اینجا زدم. 1 2 3 یعنی بعد از هر 5 تا بافت رکن که بافتم یک دونه جا دکمه زدم. ببینید 1 2 3 4 5 تا بافت رکن بافتم و جا دکمه دوم رو زدم. دوباره 5 تا بافت رکن بافتم و جا دکمه سوم رو زدم و میخوام فقط همین 3 تا دکمه رو داشته باشه که بعداً اینا اینطوری روی هم دیگه قرار میگیره و اینا باید با هم دیگه یکی بشه. الان میخوام آستین رو جدا بکنم و ببافم. خب برای جدا کردن ابتدا باید این قسمت رو من میبافم تا برسم به حلقه آستین که اینجا 2 تا دونه‌ای که داریم برای خط رگلان، یکیش رو برای آستین در نظر میگیرم و یک دونش هم برای قسمت جلو در نظر میگیرم. من الان این رو از زیر میبافم تا برسم به این قسمت. خب الان من این قسمت رو بافتم، یک دونه دیگه هم اینجا اضافه میکنم برای قسمت جلو و بعد
این از این دوتا دونه یک دونش رو میذارم برای قسمت جلو و یک دونش هم برای قسمت آستین و بعد آستین رو اینو همین قسمت میذارم و آستینم رو الان میخوام ببافم. من آستین رو با 1 میل دیگه میبافم و الان میشمارم ببینم که دونه های آستینم چقدر هستش. یک، 2، 3، 4. این رو بزنم اینجا. 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24، 25، 26، 27، 28، 29، 30، 31، 32، 33، 34، 34، 35، 36، 37، 38. این دونه هامو درست کنم میلم رو. 38، 39، 40، 41، 42، 43، 44، 45، 46، 47، 48، 49، 49، 50 و یک دونه هم از این دونه ها رو برای خط رگلان هستش وارد این قسمت میکنم. خب الان فقط باید آستین رو ببافیم و کم کردن هم نداره. فقط قسمت مچ که رسیدیم و میخوام کشباف رو شروع بکنم اونجا میخوام دونه ها رو کم بکنم. الان این رو به همین شکل میبافیم. بعد من میبافم بهتون میگم که چند سانت بافتم و بعد کشباف رو شروع میکنیم. الان من آستین رو اینقدر به صورت ساده بافتم و الان میخوام کشبافش رو ببافم. ببینید از این قسمتی که بافتم تا این قسمتی که برای زیر بغل هست 15 سانتی متر شده و من میخوام کلن آستینم از این قسمت سرشونه، ببینید از این قسمت سرشونه تا پایین 34 سانتی متر باشه. الان من میام کشباف 1 در 1 میخوام ببافم و اینجا رو میخوام 51 دونه داشتیم دیگه، باید 10 تا دونه کم بکنیم. این قسمت به این صورت هم کشبافمون رو ببافیم و هم کم کردن انجام بدیم. دونه اول رو به صورت حاشیه استفاده میکنم، از میل خارج میکنم و دونه بعدی رو میام از رو میبافم. دونه بعدی رو از رو بافتم و بعد اینو درست کنم. دونه بعدی رو از رو بافتم. دونه بعدی رو ببینید 2 تا دونه بعدی رو با هم از زیر کور میکنم. این اولین دونه‌ای که کور کردم و بعد یک دونه این الان زیر هستش، رو
ببینید این که حاشیه، رو زیر رو زیر رو و بعد دوباره دومین دونم رو اینجا وقتی که به دونه زیر میرسم برای کش باف اون رو کور میکنم اینجا. ببینید پس الان یکی اینجا کور کردم، یکی اینجا دوتا، همینطور چشمی هم میتونید کور بکنید. خب زیر رو زیر رو و بعد دوباره یکی دیگه کور میکنم 3 تا رو زیر رو، اینم 4مین دونه و بعد رو زیر رو، این 5مین دونه رو زیر رو و این 6مین دونه که کور کردم و بعد دوباره رو زیر رو، اینم 7مین دونه رو زیر رو و این 8مین دونه، دوباره اینجا رو زیر رو و این 9مین دونه، دوباره رو زیر رو و این هم 10مین دونه که کور کردم. الان اینجا زیر هست، این رو و دونه این رو و دونه آخر حاشیه به این صورت میبافیم. خب این کشبافمون شد. حالا باید یه چند رجی کشباف ببافیم و بعد کور کردن کشباف رو بهتون یاد میدم. نگاه کنید رج بعدم خب کشباف، این رو برای کسایی که مبتدی هستن توضیح میدم. دونه اول رو من در میارم. ببینید من این قسمت ها رو دوباره اینطوری بافتم برای حاشیه. کشباف رو هم همین کار رو میکنم. این رو این سمت میگیرم، دونه اول رو در میارم و الان ببینید زیر زیر بافته میشه تو کشباف، رو رو زیرا رو از زیر میبافم، روها رو، یعنی دونه ها به همون شکلی که دیده میشه بافته میشه، به این صورت هم در میاد. یه چند رجی من میبافم و بعد کور کردن کشباف رو توضیح میدم. خب دوستان من کشباف رو الان انقدر بافتم که سانت میزنم. ببینید از این قسمت تقریبا 7 سانتی متر کشباف بافتم و الان باید این رو کور بکنم. برای کور کردن کشباف به این صورت عمل کنید. ببینید اولین دونه رو در میارم، دومین دونه از زیر هستش. خب وقتی که دونه از زیر بود ژوته رو به این صورت بزنید. ببینید به این صورت ژوته بزنید و دونه زیر رو از زیر ببافید و بعد دونه ای رو که بافتید بیاید از زیر ژوته به این صورت از زیر ژوته خارج بکنید و بعد از زیر دونه اول به این صورت و بعد دونه بعدی از رو هستش، نخ رو بیارید رو و به این شکل ژوته بزنید و دونه رو رو از رو ببافید و بعد دونه ای که بافتید از زیر ژوته که زدید خارجش کنید و بعد از زیر دونه قبلش به این صورت و بعد دوباره این رو باید تکرار بکنید. این دوتا رو دوباره دونه بعد از زیر هستش، به این صورت یک ژوته بزنید، دونه رو از زیر ببافید و بعد دونه ای رو که بافتید اینطوری خارج کنید و بعد از زیر دونه اول به این صورت. دونه بعد از رو هستش، به این صورت ژوته بزنید، نخ رو بیارید، دونه رو به این صورت ژوته بزنید، دونه رو ببافید از رو و بعد این رو در بیارید، این رو از زیر دونه اول بکشید بیرون تا انتها به همین شکل هستش. دونه بعد از زیره به این صورت ژوته
من توضیح نمیدم، همینطوری میبافم یه چند تایی، فقط نگاه بکنید. بس. تا انتها باید این کار رو ادامه بدید. خب من کشباف رو به این صورت در میاد. من کشباف رو کور میکنم. خب کشباف رو من کور کردم، به این صورت در اومد و الان باید این آستین رو بدوزیم که من یکم توضیح میدم برای دوختش. ببینید آستین رو من از همین نخی که در انتها موند یکم بلندتر اون رو قیچی کردم و از همون استفاده کردم. ببینید میایم از همین نخی که اینجا هست به ابتدای این یه بست میزنم من اینجا، به این صورت این رو محکمش میکنم. یک بار دیگه از اینجا در میارم. ابتدای کار رو همیشه محکم کنید و بعد از این برجستگی هایی که اینجا هست ببینید شروع میکنم به دوخت. یک دونه از این برجستگی و یک دونه از این رو میگیرم به این صورت، این رو میدوزم. دوباره یک دونه از این و یه دونه بعدی. یه دونه از این برجستگی، یه دونه از این روبروش. تا انتها این رو من به این شکل باید بدوزم. فقط حواستون باشه که اشتباه نکنید و این دوتایی که روبروی هم هستش رو بگیرید. اگر اشتباه کنید در انتها بافتتون کوتاه بلند میشه، یعنی دوختش. ببینید وقتی که اینطوری بدوزیم بافتمون به این شکل در میاد، دوختمون. خب من الان این رو میدوزم تا انتها. خب من آستین رو دوختم. ببینید آستین به این شکل در اومد و بعد من از اینجا شروع کرده بودم بافتم رو و بعد رسیده بودم به آستین. آستین رو دونه هاش رو جدا کردم، آستین رو کامل بافتم و الان ببینید الان باید این قسمت رو شروع بکنیم و برسیم به آستین بعدی و آستین بعدی رو ببافیم. خب اول یه نخ باید اینجا اضافه بکنیم. ببینید دوستان من اینجا که رسیده بودم یک دونه این قسمت رو اضافه کرده بودم، درسته؟ و الان یک دونه من این فضای خالی رو میخوام بپوشونم و هم که یکم میخوام قسمت جلو و پشت یعنی یکمی گشادتر وایسه، یه دونه هم از این قسمت ببینید میگیرم و به این صورت این رو میبافم. خب الان یک دونه پس این قسمت اضافه شده بود، یک دونه هم اینجا دونه گرفتم، دونه بعدی رو من میبافم و یک دونه هم این قسمت به این شکل دونه اضافه میکنم. ببینید به این شکل دونه اضافه میکنم و بعد الان نگاه کنید به این شکل در اومده. و اگر یه فضای خالی هم اینجا باشه ببینید با این نخی که دوخته بودم اینجا رو میتونید یه کوک بزنید و بعد بافتم رو ادامه میدم تا برسم به دونه های حلق آستین و آستینم رو جدا میکنم و اون رو دقیقا مثل آستینی که بافتم باید ببافیم. خب این دونه ها رو من میبافم.
این رو من میبافم تا برسم به دونه های حلقه آستین. خب الان رسیدم به این قسمت. یک دونه باید این قسمت اضافه بکنم مثل همون سمت و وقتی که اضافه کردم این دوتا دونه ای که برای خط رگلان هست، یکیش رو برای قسمت پشت میگیرم و یک دونش رو برای قسمت آستین در نظر میگیرم و بعد با یه میل دیگه من اینجا شروع میکنم آستینم رو میبافم. باید دقیقا 51 شده باشه مثل اون یکی آستین. خب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 46 47 48 49 50 و این دوتا خط رگلانمون یک دونش رو میذارم برای حلقه آستین. 51. حالا این 51 دونه رو مثل همون آستین شروع میکنیم به بافتن و اندازش هم مثل همون تمومش میکنیم. خب الان دوتا آستینا رو من بافتم، به این شکل در اومد. ببینید دوستان، از این قسمت ما شروع کردیم، بعد دونه های آستین رو جدا کردم بافتم، بعد یک دونه نخ اینجا اضافه کردم، قسمت پشت رو بافتم، بعد رسیدم به دونه هایی که برای حلقه آستین هست، اونا رو جدا کردم، آستین رو بافتم و الان قسمت نبافته فقط قسمت این قسمت تکه جلو هستش. این قسمت مونده که دوباره باید اینجا یه نخ اضافه بکنیم و بافتمون رو شروع بکنیم. یه دونه نخ اضافه میکنم دوستان. خب اون قسمت ما یک دونه اضافه کرده بودیم، من دوباره یک دونه از این قسمت میگیرم که هم که این سوراخی که اینجا به وجود میاد بسته بشه و همین که یک دونه اضافه کنیم. نگاه کنید، یک دونه اینجا اضافه کردم و بعد این نخو صفر میکنم، دونه بعدی رو میبافم، یک دونه هم بعد برای قسمت جلو اضافه بکنیم. یک دونه هم برای قسمت جلو من دونه اضافه میکنم به این شکل. به این صورت این نخ رو صفر میکنم و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. این قسمت رو میبافم، خب ببینید دوستان، من این قسمت رو میبافم از زیر و بعد رج رو هم میبافم. بعد رج بعد باید این قسمت ها رو به هم دیگه وصل بکنیم. این 7 دونه این سمت و 7 دونه اون سمت روی هم قرار میگیره و وصل میشه. پس الان این قسمت رو میبافم، رج رو هم میبافم. خب الان
ببینید من قسمت رو بافتم. الان میخوام که این قسمت رو روی همدیگه بذارم و یکی بکنم. این قسمتی که جا دکمه داره رو قرار میدم. ببینید این قسمتی که جا دکمه داره رو قرار میدم و بعد با یه میل دیگه این 7 دونه که دکمه باید دوخته بشه روش رو داخل یه میل دیگه میذارم. 2 3 4 5 6 7. این 7 رو داخل یه میل دیگه میذارم. این رو روی این قرار میدم و بعد این رو اینطوری برمیگردونم. ببینید الان این 7 2 4 5 6 این 7 با این 7 که روی میل هست باید با هم دیگه یکی بشه و نخمون هم اینجا هستش. به این صورت اینا رو روی هم دیگه قرار میدم. خب قبل از اینکه بافت رو شروع بکنم اینجا رو یه علامت میزنم که شروع رجم هستش و بعد یک دونه از دونه های میل بالایی رو با یک دونه از میل زیر با هم میگیرم و به این صورت این رو در میارم و این دوتا دونه رو در میارم و این رو یکم محکمش میکنم به این شکل و بعد همین کار رو ادامه میدم. یک دونه از دونه های روی میل بالایی با یک دونه از دونه های میل زیری رو با هم میگیرم و به این صورت در میارم. دومین دونه 7 دونه رو باید به همین شکل با هم دیگه یکی بکنیم و به هم دیگه اینا رو وصل بکنیم به این صورت. الان دوتا دونه مونده. این دوتا رو هم به همین روش یه دونه رو باید درستش کنم. خب یه بار دیگه اینو انجام میدم. یک دونه از این، حواستون باشه که دونه هاتون باز نشه به این صورت و دونه آخر رو هم به همون شکل میبافم. الان این تموم شد. این 7 دونه به این شکل به هم دیگه وصل شد. دیگه به میل کمکی احتیاج نداریم و یک علامت گذار هم اینجا میذارم و بعد دیگه بافتمون به شکل گرد بافی هستش. باید از زیر ببافیم به این شکل و رجهای بعدی که دونه ها پیچ پیدا میکنن باید پیچ دونه ها رو باز بکنیم و دیگه رج رفت و برگشت نیستش. رج برای گرد بافی هستش و همه دونه ها به همین شکل بافته میشن. یه چند رجی رو باید به همین صورت ببافیم و بعد جیب رو بهتون میگم که باید چه کار بکنید. خب این قسمت رو من دکمه ها رو دوختم و از قسمتی که وصل کردیم انقدر ساده بافی کردم که این رو سانت میزنم. ببینید از این قسمت تا اینجا 4.5 سانت هستش. بعد از اینکه این 4.5 رو ساده رو بافتید باید اینجا قسمت جیب رو جدا بکنیم. 7 دونه این قسمت وسط هست. 7 هم از این سمت میگیریم، 7 از این سمت میگیریم و وارد یه میل دیگه میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7. 7 هم این قسمت هست. 14 تا دونه میشه. 14 تا و 7 هم این سمت میگیریم که میشه 21 دونه. 1 2
2 3 4 5 6 7 که این 3 7 تا 21 دونه رو خب داخل یه میل دیگه نگه میداریم به این شکل. وقتی که این قسمت رو بافتیم بعد جیب رو شروع میکنیم به بافتن. حالا از این دونه هایی که روی این میل کمکی هستش ما دونه میگیریم برای این قسمت که بافتمون رو ادامه بدیم. برای دونه گرفتن به این شکل عمل میکنیم. ببینید از همین قسمت قشنگ مشخص هستش. یک دونه میگیرم و میبافم. از هر دونه باید یه دونه بگیریم. این کارو که انجام میدیم دیگه دوخت نداره بافتمون. خب اینو 21 دونه رو من میگیرم. ببینید به این شکله که این دونه ها میمونه روی میل و این دونه ها رو بافتش رو ادامه میدیم و وقتی که بافتمون به یه اندازه رسید بافت جیب رو شروع میکنیم. ببینید از این قسمت باید دقیقاً 21 دونه رو ما در بیاریم. به همین شکل تا انتها این دونه ها رو در میارم. دو تا دونه دیگه مونده، اون دوتا رو هم در میارم و بافت ساده بافیم رو ادامه میدم. باید یه چند سانتی ببافم و بعد جیب رو میبافیم و وصل میکنیم به این شکل. این الان همینطور اینجا میمونه و من بافتم رو با همین نخ اصلیم ادامه میدم. این هم میتونید اینطوری بزنید که اذیتتون نکنه. این رو به همین شکل ببینید توی گرد بافی باید پیچ دونه هاتون رو باز کنید وقتی میبافید. به همین شکل کار خاص دیگه ای نمیخواد انجام بدید. این رو من میبافم و بهتون میگم که چند سانت بافتم. خب این قسمت رو من 13 سانتی متر بافتم. ببینید از قسمتی که دونه گرفتم برای جیب تا اینجا 13 سانتی متر شده. بعد الان میخوام جیب رو شروع بکنم بافتش رو. به این صورت هستش. من میخوام با یک رنگ دیگه جیب رو بزنم. با همین رنگم میشه دیگه، این سلیقه‌ای هستش. این رو به این صورت نگه میدارم و نخم رو از دونه اول رد میکنم به این صورت و بعد یه گره میزنم و بعد در انتها اون رو با سوزن
مخفیش میکنم. خب ببینید از این 21 دونه 4 تا دونه اول و 4 تا دونه آخر رو میخوام بافت رکن داشته باشم و از زیر میبافم این 4 تا رو. البته رج اول هستش و همه دونه ها از زیر بافته میشه. 1 2 3 4. این 4 تا دونه اول بافتش رکن هست و بعد این رجم از زیر هست میبافم بقیه دونه ها رو. به این صورت میبافم تا برسم به 4 تا دونه آخر. 1 2 3 4 تا. این 4 تا رو هم بافت رکن میبافم، یعنی از زیر. یعنی در واقع این رج همه دونه ها از زیر شد و بعد رج بعد این 4 تا دونه اول نخ رو میندازم اون سمت. 4 تا دونه اول بافت رکن داره میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا و بقیه بافتم ساده هستش تا برسم به 4 تا دونه آخر. به این صورت میبافم. خب 4 تا دونه آخر هستش و بافت رکن من همه رو از زیر میبافم. به همین صورت ادامه میدم بافتم رو تا 5 تا بافت رکن به من بده. اینجا ببینید الان 1 دونه بافت رکن دارم. 5 تا بافت رکن که شد باید اضافه کردن دونه ها رو شروع بکنیم. خب الان من 5 تا بافت رکن رو بافتم. ببینید 1 2 3 4 5 تا الان بافت رکن دارم و تو این قسمت میخوام دونه اضافه کنم. ببینید این 4 تا دونه ای که بافت رکن هست که خب رکن بافته میشه هم این سمت هم این سمت و 1 دونه هم میخوام بعد از این بافت رکن به صورت حاشیه همین گندمی ادامه پیدا بکنه و بعد از این قسمت دونه اضافه میکنم. یعنی بعد از 5مین دونه اینجا اضافه میکنم و این یکی هم این قسمت باید دونه اضافه بشه. خب الان این 4 تا رو بافت رکنم رو میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا و این یه دونه هم که ساده هستش بافته میشه و اینجا دونه اضافه میکنم. ببینید از همین نخی که بین 2 تا دونه هست این رو میگیرم و تو این قسمت این میلم رو از زیر میندازم و بعد این رو میبافم. اینجا 1 دونه به این شکل دونه اضافه کردم. پس این سمت رو به این شکل دونه اضافه میکنیم و بعد بقیه دونه رو از زیر هستش میبافم تا برسم به قسمتی که باید اون سمت هم دونه اضافه بشه. اینا رو از زیر میبافم. خب الان رسیدم به این قسمت. این 4 تا بافت رکن، اینم دونه‌ای که برای حاشیه گذاشتم و بعد از این قسمت یه دونه نخ رو میگیرم و این بار میل رو از این سمت میگیرم و این رو از زیر میبافم. 1 دونه هم این قسمت اضافه شد و بعد بافت رکنم رو 4 تا دونه رو میبافم. قسمت رو بافت های رکن به صورت رکن بافته میشه و بقیه دونه ها از رو. 1 2 3 4 و بقیه دونه ها و دونه ای هم که اضافه کردیم از رو میبافم. فقط سمت زیر که میخوایم ببافیم باید دونه اضافه بشه. من 1 مرتبه دیگه اضافه کردن دونه رو تو رج بعد توضیح میدم و بعد باید این ادامه پیدا بکنه تا دونه هامون به یه حدی برسه. الان 4 تای
بافت رکن هست، اینجا میبافم. بعد دوباره این قسمت که اضافه کردن داریم 4 تا دونه رو از زیر میبافم، بافت رکن هست. این دونه هم که گفتم میخوام حاشیه باشه میبافم و اینجا دوباره دونه اضافه میکنم. این رو نخی که بین 2 تا دونه هست رو میگیرم و این میل رو از زیر به این صورت میگیرم و به این شکل این رو میبافم. به این شکل میبافم که سوراخ نیفته و بعد ادامه میدم. بافتم رو ادامه میدم تا اون سمت برسم و اونجا هم 1 دونه باید اضافه بکنیم. خب الان رسیدم به این 5 تا دونه. اینجا این بار میل رو از این سمت میارم و به شکلی که سوراخ نیفته از زیر میبافم و بعد این رو از زیر میبافم. 4 تا دونه بافت رکن رو هم از زیر میبافم. خب باید به همین صورت دونه اضافه بشه و تا دونه هامون به یه حدی برسه، به یه تعدادی برسه که من این رو میبافم، اضافه کردن ها رو انجام میدم و بعد بهتون میگم که چند تا دونه اضافه کردم. الان بافت ما به این مرحله رسیده. من 12 تا دونه این سمت اضافه کردم، 12 تا دونه هم به همون روشی که گفتم این سمت اضافه کردم. الان دونه هایی که روی میل هست 45 تا دونه شده و همین مقدار هم دیگه، همین تعداد دونه هم کافی هستش. و الان ببینید این قسمت به این شکل در اومده. جیب ما الان به این شکل در اومده. باید ما این رو ببافیم تا به اندازه همین قسمت که 13 سانت گفته بودم در بیادش. بعد دیگه بافتمون فقط ساده هستش. این قسمت ها را دیگه نمیخواد بافت رکن ببافیم، فقط ساده بافی داریم، یعنی 1 رج از زیر و 1 رج از رو هستش. فقط برای اینکه این قسمت اول اینجا و اینجا حاشیه صافی بهمون بده، دونه آخر رو ما نمی بافیم. ببینید الان اینجا دیگه ما ساده بافی داریم. شروع می کنیم به بافتن. این قسمت از رو هستش. همه دونه ها رو من از رو می بافم تا برسم به دونه آخر. به این شکل همه رو از رو می بافم. دونه آخر سمت چپ و سمت راست رو نمی بافیم و وقتی که میخوایم بافت رو شروع بکنیم اون دونه رو می بافیم. این کاری که انجام بدیم حاشیه صافی بهمون میده و دیگه بافت رکنمون هم نباید ببافیم. ببینید این دونه آخر رو من نبافته روی میل میندازم و وقتی که برمیگردم و میخوام این رو از زیر ببافم، این دونه اول که نبافته بودم این رو اول از زیر به این شکل میبافم و بعد بقیه دونه ها هم که خب از زیر هستش و ساده بافی میکنم تا به اندازه مورد نظرمون در بیاد. این قسمت هم که رسیدید دونه آخر رو نمی بافید. وقتی که رج رو شروع کردید دونه آخر بافته میشه. خب این رو من انجام میدم تا اندازهش با این قسمت یکی بشه و بعد دونه ها رو باید با هم دیگه به هم دیگه وصل بکنیم. خب الان من اینقدر بافتم، دقیقا 13 سانتی متر مثل همین قسمت بافتم. بعد الان 45 تا دونه روی این میل هست. خب بعد 45 تا هم باید از اینجا من جدا کنم. این 21 دونه وسط بود که از این قسمت جدا کرده بودیم. اینجا 21 دونه هست و سمت چپ و راست این هم ما 12 تا دونه اضافه کردیم. الان باید این سمت 12 تا دونه جدا بکنیم و از این سمت هم 12 تا دونه جدا بکنیم و بعد این رو به این صورت بذاریم
نخ رو من درست کنم. این رو به این صورت باید بذاریم روی هم دیگه و بعد با استفاده از همین میل دیگه به این رنگ احتیاجی نداریم، فقط یک مقدار انقدر من بیشتر میذارم چون که باید این قسمت فقط دوخته بشه و بعد شروع میکنیم. ببینید الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا این قسمت هست، 21 دونه هم که این دونه های وسط بود، 12 تا هم از این قسمت. اینا رو به این صورت روی هم دیگه میذاریم. من الان اینو دیگه برمیدارم، لازم نیست. این رو به این صورت روی هم دیگه میذاریم با همین نخ خردلیمون به این صورت شروع میکنیم به بافت. یک دونه از این دونه های میل بالایی رو میگیریم با یک دونه از دونه میل پایینی رو میگیریم، پیچ دونه رو هم باز میکنیم به این صورت. این رو میبافیم و دو تا دونه رو در میاریم. رو من یکم سفت میکنم تا انتها به همین صورت هستش. یک دونه از این دونه ها و یک دونه هم از این قسمت رو میگیرم با هم دیگه میبافم. یک دونه از این و یک دونه از دونه های زیر رو میگیرم میبافم به این صورت. این 45 تا دونه به همین شکل بافته میشه. به این صورت اینا رو میبافیم و دیگه احتیاجی به دوخت نداره. با استفاده از بافت اینا به هم دیگه وصل میشه. فقط حواستون باشه این جیب نباید مثلا کوتاه باشه، اینطوری خودشو میکشه بعد وای میسته. حتی اگه شده یک رچ هم بیشتر از این قسمت زیر ببافیم بهتر هستش. خب دوستان این رو من به همین شکل تا انتها میبافم. خب دوستان من این رو به همون شکلی که توضیح دادم وصل کردم. الان ببینید همین دیگه ساده بافی هستش و یه 3 رج ما ببافیم بعد کشبافمون رو شروع بکنیم. الان باید من از اینجا که اینا رو وصل کردم شروع کردم به بافت و 3 رج به همین شکل از زیر همه رو میبافم. ساده بافی هستش. اینا رو به همین شکل میبافم و بعد باید کشبافمون رو ببافیم. خب ببینید الان من 3 رج بافتم. بعد دوباره این قسمت که رسیدم به ابتدای رج این سمت رو هم بافتم. میخوام کشبافم رو از اینجا شروع بکنم، یعنی که میخوام از زیر بغل انتهای کارم باشه. ابتدا و انتهای کارم زیر بغل باشه. الان کشبافم رو شروع میکنم با یک دونه از رو به این صورت، یک دونه از رو و یه علامت میذارم اینجا، یک دونه از رو و یک دونه از زیر کشبافم رو میبافم. از رو یک دونه از زیر، یک دونه از رو، یک دونه از زیر. کشبافم رو به همین شکل انجام میدم و به اندازه‌ای که برای آستین بافتم میبافم و بعد برای این قسمت کلاه باید بندینک ببافیم. خب باید این قسمت رو اندازه بگیریم و یه مقداری هم که دوست داریم مثلا این آویزون باشه بندینکمون اندازه بگیریم و 3 برابر اون رو به این صورت 3 برابرش رو، خب مثلا اگر انقدر الان ببینید من همینطوری اندازه میگیرم، میخوام که انقدر اینجا آویزون باشه و اینقدرم که دور کلاه هم هستش به این صورت، اینقدرم این سمت آویزون باشه. بعد اینقدر شد. این رو 3 برابرش میکنید. خب وقتی که 3 برابرش کردید شروع میکنید به بافت. حالا یه مقدارم بیشتر میذارم کم نیادش. بعد این نخی که اندازه گرفتم رو میذارم سمت خودم
و نخی که از کلاف اومده رو میذارم اون سمت و یک گره درست میکنم به این شکل. یک گره درست میکنم به این شکل و بعد شروع میکنم به بافت. یک دونه از این نخی که از سمت خودم اومده و اندازه گیری کردم رو روی قلاب میزنم و با نخی که از کلاف اومده با هم یکی میکنم تا انتها به همین شکل هستش. یک دونه دور قلاب میپیچم از نخی که اندازه گرفتم و با نخی که از کلاف اومده با هم یکی میکنم تا نخی که اندازه گرفتم تموم بشه. حالا شما اگه خواستید بندینکتون مثلا ضخیم تر باشه میتونید نخ دولا هم استفاده بکنید. به همین شکل این رو میبافم. به این شکل بندینکمون در میاد. خب من این رو کامل میکنم و با استفاده از سنجاق بندینک رو از این قسمتی که سوراخ هستش رد میکنم. کش بافت رو هم میبافم و دیگه بافت به پایان میرسه. قسمت پایین لباس رو من به همون شکلی که آستین ها رو کور کردم این قسمت رو هم کور کردم و به این شکل در اومد. بندینک هم که بافتم و با استفاده از یک سنجاق از اینجا رد کردم. لباس ما کامل شده. امیدوارم که دوستان از این لباس خوشتون اومده باشه، از این باف و ببافید و لذت ببرید. خب این لباس برای کودکی که 2 تا 2.5 ساله هستش مناسب هستش و من الان اندازه ها رو بهتون میگم. ببینید پهنای لباس اگر بخوایم از این قسمت در نظر بگیرم تا اینجا تقریبا 30 سانتی متر هستش و قد لباس از این قسمت سرشونه تا انتها 34.5 سانت شده و قد آستین 32 سانتی متر هستش و این خط رگلانم من براتون اندازه میگیرم به این صورت. خط رگلانمونم تقریبا 15.5 سانت شده. دوستان من این لباس رو جوری بافتم که بچه‌ای که 2 سال تا 2.5 سال هست میتونه این رو تن بکنه. اگر شما بخواید برای بچه 3 ساله ببافید، اگر این رو بخواید برای بچه‌ای که 3 سالش هست ببافید، همینقدر دونه بندازید، کلاه رو همینقدر ببافید و این قسمت ها هم همینقدر ببافید. فقط خط رگلان رو 1 دونه یا 2 تا دونه از اونی که من اینجا بافتم باید بیشتر ببافید. و اگر بخواید برای بچه‌ای که مثلا زیر 1 سال و 1 ساله هست ببافید، خط رگلان رو 18 تا در نظر بگیرید و از قسمت کلاه 6 تا دونه کم بکنید و ببافید و این قسمتی که من 80 تا دونه انداختم رو هم 6 تا کم بکنید. یعنی 1 دونه از قسمت جلو از تکه جلو این سمت، 1 دونه از تکه جلو این سمت و 1 دونه از قسمت آستین ها کم بکنید. 1 2 3 4 و 2 تا هم از قسمت پشت باید کمتر دونه بگیرید. اگر بخواید برای بچه 3 تا 4 ساله ببافید، بهتر هستش که کلاه رو هم یکم بزرگتر در نظر بگیرید و 6 تا دونه اضافه تر سر بندازید و اندازه قدی کلاه همین قدر باشه و وقتی که به این قسمت رسیدید که من 80 تا دونه در نظر گرفتم، شما 86 دونه باید دونه بگیرید، یعنی دونه هاتون رو به 86 تا دونه برسونید و 1 دونه از به این سمت، یعنی باید اضافه کنید 1 دونه به این سمت برای تقسیم بندی و 1 دونه برای این آستین، 1 دونه برای این آستین و 2 تا هم برای قسمت پشت باید در نظر بگیرید. و وقتی که برای بچه بزرگتر میبافید، قد لباس رو هم از این قسمت یه مثلا چند تا رج بیشتر ببافید، برای آستین هم یه چند رجی بیشتر ببافید و اینطوری اندازه میشه. امیدوارم که از این بافت خوشتون اومده باشه، ببافید و لذت ببرید.
اگر نظری داشتید در کامنت ها برام بنویسید، سوالی براتون پیش اومد بپرسید، من جواب سوالاتون رو میدم. و اگر انتقادی پیشنهادی داشتید همه رو بنویسید برام. و اگر از این لباس خوشتون اومد لایک و کامنت، لایک فراموشتون نشه. و اگر بخواید که هر هفته یک لباس کودک آموزش ببینید عضو کانال من بشید. مثل همیشه براتون آرزوی سلامتی میکنم. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید.